آماده این که پر انرژی با هم شروع کنیم؟ میرسیم به درس سوم از کتاب 4000 لغت ضروری. بریم سراغ لیست لغت هامون. کلمه اول alien alien alien. طبق تعریفی که خودش اینجا آورده گفته موجودی که از یک دنیای دیگه میاد، یا به فارسی میگیم بیگانه، و معمولا هم وقتی راجع به این کلمه صحبت میکنیم یاد موجودات فضایی و بیگانگان میافتیم. البته این کلمه اسم یک فیلم هم هست. کلمه بعدی among among among. تعریفش رو نگاه کنید. گفته if you are among certain things، اگه شما بین چند چیز هستید، they are all around you، اونها دور شما هستن. در واقع ما among رو وقتی استفاده میکنیم بخوایم راجع به یک چیزی صحبت کنیم که بین چیزهای دیگه قرار داره، یک چیز از بین چندین چیز. مثال رو نگاه کنید. There was a red apple among the green ones. There was a red apple among the green ones. There was a red apple یعنی یک سیب قرمز بین چیا بوده؟ Among the green ones، بین سیب های سبز بوده. اون ones در واقع برمیگرده به apples، منظورمون green apples هست. So there was a red apple among the green apples. یه دونه سیب قرمز بین سیبای سبز بوده. کلمه بعد chart chart chart. A chart is a list of information. یک لیستی از در واقع اطلاعات رو میگن بهش چارت. فارسی هم از کلمه چارت زیاد استفاده میکنیم. مثال رو ببینید. We used a chart to see how we had improved. ما از چی استفاده میکنیم؟ از یک چارت استفاده میکنیم تا ببینیم که چطور پیشرفت کردیم. فعل improve به معنی پیشرفت کردن. کلمه بعدی cloud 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 به معنی ابر. مثال رو نگاه کنید. The sky was filled with white clouds. The sky was filled. فعل fill به معنی پر کردنه و اینجا مجهول جملمون was filled یعنی آسمون پر شده بود از چی؟ از ابرهای سفید. کلمه بعدی describe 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 به معنی توصیف کردن یک چیزی، مخصوصا وقتی از صفت استفاده میکنیم تا یک چیزی رو راجبش صحبت کنیم و توصیفش کنیم. مثال رو ببینید. They described their tree as colorful with gold ribbon and a star. چجوری توصیف کردن درختشون رو؟ They described their tree as colorful رنگی رنگی رنگارنگ with gold ribbon با روبان طلایی رنگ and a star و یک ستاره. اگه هم تو تصویر ببینید دارن راجع به درخت کریسمس صحبت میکنن و این درخت رو دارن توصیف میکنن. کلمه بعدی ever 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 که توی این معنی که اینجا داریم به معنی تا به حال، تا کنونه. مثال رو نگاه کنید. Going skiing last winter was the most fun I have ever had. یعنی چی؟ یعنی اسکی رفتن زمستون پارسال بهترین در واقع تفریحی بود که به حال یا تا حالا انجام داده بودم. در واقع این معنی از کلمه ever بسیار با حال کامل به کار میره، با زمان حال کامل، یعنی have و has قسمت سوم فعل. وقتی که بخوایم راجع به تجربیاتمون صحبت کنیم، مخصوصا مثلا بگم بهترین تجربه‌ای که داشتم، بدترین تجربه‌ای که داشتم، مثلا میگم این بهترین فیلمیه که تا به حال دیدم، تا حالا دیدم، میگم it is the best movie I have ever seen. seen قسمت سوم فعل see هست. see saw seen. این بهترین فیلمیه که تا به حال دیدم. خسته کننده ترین کتابیه که تا حالا خوندم. It is the most boring book I have ever read. پس این معنی از ever با حال کامل بسیار به کار میره. کلمه بعدی fail fail fail. fail یعنی موفق نشدن تو انجام کاری. مثال رو ببینید. Since he failed to get the job, he was sad. Since اینجا به معنی زیرا، به معنی because هست. Since he failed to get the job. اون چون نتونست اون شغل رو بگیره، به دستش بیاره، he was sad. ناراحت بود. پس fail to do something یعنی موفق نشیم یه کاری رو انجام بدیم، توی در واقع انجام موفق نباشیم. فعل بعدی، کلمه بعدی
grade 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 به معنی نمره. مثال رو ببینید. I managed to get good grades on my report card. I manage یعنی تونستم، مخصوصا وقتی که با موفقیت بتونیم یه کار رو انجام بدیم. موفق شدم که نمره خوبی بگیرم توی کارنامم. report card. کلمه بعدی instead یعنی به جای، در عوضه. مثال رو ببینید. He ate the carrot instead of the ice cream. He ate the carrot instead of the ice cream. به جای بستنی چی خورد؟ هویج رو خورد. کلمه بعدی library به معنی کتابخونه. The library at school is full of books. کتابخونه توی مدرسه‌مون پر کتابه. کلمه بعدی photograph به معنی عکس. مثال رو ببینید. I took this photograph with my cell phone. took گذشته فعل take هست. take a photograph یا take a photo به معنی عکس گرفتنه. میگه من این عکس رو با گوشی موبایلم گرفتم. کلمه بعدی planet به معنی سیاره. مثال رو ببینید. Saturn is the planet with the ring around it. Saturn زحل یک سیاره‌ایه که یه رینگ دورش داره. یک در واقع حلقه دورش داره. With the ring around it. report اینجا اسمه اما میتونه فعل هم باشه. اگه اسم باشه به معنی گزارش کاری. اگه فعل باشه به معنی گزارش دادن. مثال رو ببینید. Karen had trouble writing her reports. Karen had trouble به معنی دردسره. یک کلمه غیر قابل شمارشه. میگه که کرن مشکل داشت توی این که بخواد اون گزارش رو بنویسه. Have trouble doing something یعنی مشکل داشتن تو انجام یک کاری. میتونیم به جای این کلمه از difficulty هم استفاده کنیم. Have difficulty doing something. بعد از هر دو این ساختار فعلمون به شکل ing دار در واقع به کار میره. یعنی که نتونیم راحت یک کار رو انجام بدیم، توش به مشکل یا درد سر بخوریم. مثلا من میگم I have difficulty understanding this text. من مشکل دارم توی چی؟ تو فهم این متن. understanding ing دادم بهش. this text تو فهم این متن مشکل دارم. کلمه بعدی several که خودش نوشته گفته several is more than two but not many یعنی چندین، بیشتر از دو تاست اما تعداد خیلی زیادی هم نیست. چندین. خودش گفته he had to read several books for class. با چندین کتاب برای کلاس میخون. کلمه بعدی shape به معنی شکل چیزی رو میگن. مثال رو ببینید. Even with your eyes closed you can feel the shape of it. Even حتی با چشمای بستتون میتونید شکلش رو تشخیص بدید، متوجه بشید. feel متوجه بشید، لمسش کنید، احساس کنید. در واقع you can feel the shape of it. feel اینجا به معنی در واقع اینه که شما یک چیزی رو لمس کنید تا بفهمید چه شکلی داره یا چه جنسی داره. پس میگه you can feel the shape of it. میگه حتی با چشم بستم اگه اونو لمس کنید متوجه میشید که شکلش چیه یا حتی جنسش چیه. اما اینجا فقط shape رو به کار برده، یعنی متوجه میشید که شکلش چیه. کلمه بعدی که فعل solve به معنی حل کردن، راه حل پیدا کردن برای یه چیزی. All the students could easily solve the math problem. همه دانش آموزا به راحتی میتونن چیکار کنن؟ solve the math problem. اون مسئله ریاضی رو حل کنن. Suddenly یعنی ناگهان. I was surprised when my friends suddenly shouted happy birthday. سورپرایز شدم که وقتی که یهو در واقع دوستان فریاد زدن. shout به معنی فریاد زدن. یه دفعه فریاد زدن گفتن تولدت مبارک. suppose به چه معنی؟ اینجا گفته to suppose is to guess یعنی حدس زدن، یه فرضی راجع به یه چیزی داشتن. I suppose I should go home now. فکر میکنم بهتره برم خونه الان.
understand فهمیدن یک چیزی. Henry could not understand the message. He could not understand the message. پیام رو نفهمید. نمیتونست بفهمه که چیه. مفهومش چیه. View هم میتونه اسم باشه به معنی view و منظره، اما اینجا یک فعله که گفته to look at something، که به یه چیزی نگاه کنی. Michael likes to view himself in the mirror. مایکل دوست داره چیکار کنه؟ view himself، خودشو ببینه. توی چی؟ in the mirror، توی آینه. بریم سراغ متنمون. Lee sat among the books in the library. sat گذشته فعل سیته به معنی نشستن. کجا نشسته بود لی؟ بین کتاب ها تو کتابخونه. And thought about his group project. thought گذشته فعل think هست به معنی فکر کردن. داشته راجع به چی فکر میکرده؟ پروژه گروهیشون. They had to turn it in soon. They had to که یعنی اجبار در گذشته، باید تحویلش میدادن که they had to turn it in soon. it برمیگرده به همون پروژه. turn in هم یعنی تحویل دادن یه کاری که به موقع مثلا شما باید اونو تحویل بدید، مثل حالا پروژه یا هر چیز دیگه. میگه اینو باید خیلی زود تحویل میدادن. But he hadn't even started his part. اما اون حتی اون بخشی که مربوط به خودش بوده، وظیفه خودش بوده رو انجام نداده بوده. Jack and Claire were in his group. جک و کلر هم توی گروه لی بودن. They had worked hard. They were also very smart. And Lee didn't want them to get a bad grade. خب این دو نفر هم خیلی سخت کار میکردن، بسیار هم سمارت بودن، باهوش بودن، ولی نمیخواسته که اونها نمره بدی بگیرن. Jack did the report. Do the report که اینجا گذشته است، did the report. پس جک گزارش رو انجام داده بوده. Did the report. He wrote a lot of very good sentences. Wrote گذشته فعل write هست به معنی نوشتن. خیلی جملات خوبی نوشته بوده. Sentence جمله. And described things clearly and carefully. و چی توصیف کرده بوده؟ چیزها رو خیلی واضح و با دقت توصیف کرده بوده. Clearly یعنی واضح و carefully یعنی با دقت. Claire drew a nice map of the stars. Drew گذشته فعل draw هست به معنی کشیدن. Claire یک نقشه از ستاره ها رو کشیده بوده. Now Lee needed to do his part of the project. حالا هم لی باید اون نقش خودش رو تو پروژه ایفا می‌کرد، کار خودش رو انجام میداده. Well, I suppose I need to start my model, Lee thought. خب گفته من چیکار باید بکنم؟ فکر کنم باید مدل خودم رو شروع کنم. Lee thought گذشته فعل think هست. اینطوری فکر کرده لی. Making a model of a planet was really hard. مدل چی باید درست میکرده؟ یک در واقع مدل یا همون منظورمون ماکت هست. مدل یک سیاره رو باید درست میکرده که بقیده خودش خیلی سخت بوده. Lee tried to read several books. سعی کرده که کتابای خیلی زیادی بخونه. But he couldn't understand any of the charts. هیچ کدوم از اون چارت ها رو متوجه نمی شده. We are going to fail because of me. هممون تو این کار ناموفق میشیم. هممون نمیتونیم موفق بشیم به خاطر من. Because of me, Lee said. He put his head down on the table. Put اینجا گذاشته همون فعل put هست. سرشو گذاشته روی میز and said و گفته I wish I could see a planet and an alien. I wish کاش میتونستم چی ببینم؟ یه سیاره و یک موجود بیگانه رو. Instead of having to read about it. به جای این که بخوام خواسته باشم مثلا راجبشون بخونم. Suddenly ناگهان He had a great idea. یه ایده خیلی خوب به ذهنش اومد. That would help him solve his problem. که میتونست کمک کنه مشکلش رو حل کنه. Why not go on the web? Why not go on the web? ایده خوبیه، بریم تو وب، بریم تو اینترنت and look for photographs of the earth and other planets taken from space. Look for means search. چی سرچ کنیم؟ عکس زمین the earth and other planets و سیاره های دیگه‌ای که از فضا گرفته شدن. Space یعنی فضا. They would give him a really good view of the planets.
این عکس‌ها ایده خیلی در واقع خیلی بهش کمک میکردن، یک ویو خیلی خوبی میدادن بهش در مورد چی؟ در مورد اون سیاره ها. Give him a really good view of the planets. They had to talk about it in their report. که اونا باید راجبش در واقع توی اون گزارششون صحبت میکردن. Instead of a bad grade, به جای نمره bad, his group would have the best project ever. به جای نمره بد، بهترین پروژه که تا حالا بوده رو اینها میتونستن داشته باشن. The photos of Earth showed lots of clouds. عکسای زمین کلی ابر نشون میداده. But you could still see the shapes of land and seas on the earth. اما هنوز میتونستیم مثلا شکل اون زمین، لند یعنی زمین، و دریاها رو روی زمین ببینیم. He also looked at photos of Mars. Mars سیاره مریخ. Lee now had plenty of ideas. Plenty of یعنی خیلی، زیاد. ایده های خیلی زیادی داشت. For making a model of the planet Mars. برای حالا ساختن یه مدل از یه ماکت از سیاره مریخ. All he had to do، کل کاری که باید میکرد چی بوده؟ Was to turn his ideas into a model. Turn his ideas into a model. باید چه کار میکرد؟ تبدیل میکرده ایده هاش رو به یک در واقع مدل یا همون ماکت سیاره مریخ. He used a small ball to help him make the shape. از یه توپ استفاده کرد به خاطر اینکه شکل سیاره رو داشته باشه. The shape he wanted and then painted it to look like the photos of Mars that he had seen. Painted it. بعد رنگش کرده که چی کار کنه؟ To look like the photos, to look like the photos of Mars he had seen. که در واقع رنگ بشه که بشه شبیه اون عکسایی که از سیاره مریخ دیده. Sometimes seeing is much more helpful than just reading. بعضی اوقات دیدن خیلی مفیدتر از چی؟ از خوندن. این بود از درس سوم. تا درس بعدی، خدا نگهدار.